شبهای مغفرت یکی از دیگر مغفرت ها حدیث ابن عباس روایت میکنه. راوی حدیث در کتاب امام احمد بده، ترمذی بده است. حدیث از معاذ ابن جبل هم آوردگی بدیان، از عبدالرحمن ابن عایشه هم. حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم فرمودند اتانی لیلة آت من رب عز و جل، شب از جانب خدا پیش من آمدن. سبحان الله، از جانب خدا مهمانا پیش رسول اکرم می اومدن، ملائکه آسمانی پیش من آمدن، گفتن یا محمد، ای محمد صلی الله علیه و سلم، اتدری فیما یختص ملأ الاعلی، فیما یختص ملأ الاعلی، ای محمد صلی الله علیه و سلم، میدانی که همسایه خدا در کیه جدا کرده های خدا؟ میدانی که در اون همسایگی پروردگار و قطعی پیامبران میدانی کیه خاص شده جدا شدن؟ گفتم بله میدانم، آن کسایی که آن عملهایی که گناه میریزونه و پاک میکنه. بعد از او گفت کنیک بنامبر که برای ما چیه او؟ گو گناه میریزونه. گو گناه چی میریزونه؟ گو کسی نمازی جماعت میبیاد، کسی نماز جماعت می آمده گناهاش می ریخته همسایه الله بوده. برای همین یکمین چیزی که ما را همسایه الله میکنه 5 وقت نماز در مسجد خواندن. اگر مجبورم که باشیم در دیگر جاها هیچ گپ ندارد از ضرورت، لیکن آدمی آزاد باید در مسجد خونه. یه وقت یافتی مسجد بیا، اگر خیلی کار باشه حرکت باشه همون جدم کوشش کنه که 2 کس 3 کس جماعت خانه ثواب دریابه. 3 کس جماعت میشه و همون جدم باشه کجای ده باشه، نباشه تنها خانه همون 1 ثواب میگیره. دویمش چیه؟ گو ای محمد صلی الله علیه و سلم، گو اسباغ الوضوء فی صبرات، در این 5 وقت نماز خنکی و وزبینی ها اینها طهارت میکنن به پرگی. کسی این طهارت میکرده است، کسی این طهارت برای نمازاش میکرده، کسی برای نماز طهارت میکنه بدنش پاک میکرده، با این آب طهارت بدنش شستشو میکنه و پاک میکنه برای ادای نماز، این همسایه خدا بوده. فردا در ملأ اعلا همسایه رسول اکرم بوده. این گناه را میرزونه. سیون گفت چیه؟ گفت انتظار الصلاة بعد الصلاة. کسی بامداد میخونه غمی پیشینش میخوره، کسی پیشین میخونه غمی عصرش میخوره، کسی عصر میخونه غمی شامش میخوره که در کجا اداش کنم این انسان در بدنش گناه نمیمونه، همسایه الله های. این شبهای کفارت گناه های. بعد از او جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم پرسیدم یا محمد صلی الله علیه و سلم چی گفتنی؟ گو من حافظ علیهن عاش بخیر، کسی همه گفتگی هم قد زندگی کنه خوب زندگی مسلمانی کرده زمین ده. و من مات بخیر، کسی را به همین عمل منحش بندن مسلمان مرده. و کان من ذنوبه که یوم ولدته امه، اگر به همین عمل مره از گناه چنان پاک شده که نو از مادر به دنیا آمده. حدیث امام ترمذی روایت کرده. همچنانه که پیغمبرت حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم فرمودن هر کاری که شما میکنه ابلیس میبیاد دام خشم میمونه، تجارت میکنه او میبیاد قوقانش میمونه، زراعت میکنه قوقانش میمونه، زندگی را سر میکنه قوقانش میمونه، همه جا دگو این آمده قوقانش میمونه. چی کاری که مسلمان میکرده این قوقانش آورده میمونده. لیکن پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودن که شما ایدام او چی خیل خلاص میشه میدونه؟ گفتن نه فرستاده خدا. گفت با شکر. با چی خلاص میشدین؟ کی ترمه میره؟ ناشکر. کی را زندگیش کلید میشن؟ ناشکر. کی آقی پدر میشن؟ ناشکر. کی انسان دستیسه کار میشن؟ ناشکر. تمام جنایت دنیا، تمام بی‌معنیگی دنیا، تمام خار شدن ها این ناشکری هست.
المنت لله که در این میکده باز است. 1000 بار شکر که این منبر مسجد آباد است. 1000 بار شکر که در اینجا اگر صدها نقطه ابلیسی باشن لیکن 2 تا نقطه رحمانی هم که باشن جوابی همش میتیم. برای آن که رحمت خدا، هدایت خدا به صاحب نیست که هر کس به هیچ تیان شد. بعض انسان ها قطعی بهترین انسان ها زندگی میکنن، جوره میشن، رفیق میشن، دوست میشن، رفت آم میشن کو، لیکن از هدایت او استفاده نمیبرن. هدایت به صاحب نیست. هدایت به صاحب نیست. علما قد بسیار انسان ها رفیقن لیکن هیچ نمیآموزن. من همین انسان ها همین خودمون قیاس کنیم که ما قد یک قاری داملو قد رفیقیم از همه چی آموختیم، چند علمی هم را گرفتیم. معلومه که ما اهل هدایت نیستیم. ولی هدایت به صاحب نیست که بیاید و مقصد دیگه ما در همین تتیان هدایت ایقفاش میشی. اذکر الله کاری هر اوباش نیست. رومی میگه این یاد خدا و ذکر خدا و این شب زنده داری کاری هر اوباش نیست. خیزه کنه ارجعی هم کاری هر قلاش نیست. هر خی آدم تراویح اومدن نمیتونه. هر خی آدم 20 رکعت تراویح خوندن نمیتونه. ختم گذاشتن نمیتونه. شما گمان کرده میگه هر خیل رهزن و هر خیل مقصد دیگه دقلم شوا راستو چیکن میگن و لایق درگاه خداست. هر خیل خلاش خیال کرده اینجا بسعیبه. اینجا کی میبیاد؟ الله اعلم بالمهتدین. خدا میگه من میدونم کی هدایت مییابه. خدا میگه من میدونم کی به درجه های کمالات میرسه. خدیجه مادرمون دید که در آینده چهره رسول اکرم ده بزرگی های. پیغمبر هیچ چیز نداره، تمامی ثروت رسول الله داد. دانست که آینده من درجه را چی مییابم؟ اطاعت همین مرد. نگیم قطعی پیغمبر صدها انسان اون وقت دوست و رفیق بودن، هدایت نیافتن. ابوبکر صدیق هدایت یافت. خدیجه مادرمون اولین زنی بود که به سرعت دوید، مال و پولش فدای دین رسول الله کرد. از پیغمبر فرزندای به دنیا آمدن، همشان اسلام دریافتن، مردن، اما فاطمه زهرا زنده موند. خدیجه را همسفرش و میگرفتگیش و در نکاح میدراوردگیش میلیونر و میلیاردرهای عرب بود همه زمان ده. اما چرا رسول الله را انتخاب کرد؟ دانست که در آینده است این شخصیت آدمی چی های؟ بزرگ های. و وجدک عائلا فاغنا. ای پیغمبر تو یه پالوچ بودی ثروتمندت کردم. عائل گفته چی را میگن؟ به ثروت هیچ نداشتی. با واسطه کی کار کرد خدا؟ خدیجه مادرمون. برای همین خوشا به حال انسانایی که هدایت دریابند. هدایت به صاحب نیست قسم به نام الله. ایخه گمان نکنیم که هدایت به صاحب نصیب همه میشوه. پیغمبر دیدن گفتن این دروغگو است. پیغمبر دیدن گفتن این شاعر است. پیغمبر دیدن گفتن این جن زده و شیطان زده است. پیغمبر دیدن چی گپایی در حقش نگفتن، معلم و مجنون گفتن یه معلمی دیوانه است. هر خی انسان هدایت نمییابه برادر. هدایت این آسان نیست. هدایت شوخی نیست. هدایت خداوند میبینه که کدام روح و قلب هدایت مییابن امو را میگیره میبیارن. برای همین این شبها شبهای هدایت های، این شبها شبهای توفیق های. تا هدایت ایقفاش نشوه ما ده هدایت نمیتیه خدا. ایرا نغز دانیم هدایت ایقفاش میشه به هدایتت میتیه. همین روز تا بگه کار نکردی راست شگوی یگون کس یگون چی میتیه مونا. همین روز تو بگه کار میکنی به 1000 بول کار میکنی یا 2000 یا 3000 خیلی با کلونش تا 100,000 هم کار میکنه. برای همین ایقفای کار میشی، ایقفای هدایت میشی، میبیایی ترابه را میخونی. این زمزمه های قرآن رنگ قیراق های، رنگ نجدک های، رنگ ریگ های. دیل ساهیش دادن میگیره، ساهیش دادن میگیره، زنگا ریختن میگیره، ریختن میگیره. آستانسه این چشم آب میبیا، آساسا این ششما نم میبیا، گریه میکنه آدم. چی با؟ برای که قرآن میشوه او را. برای همین المنت لله که در میکده بازار 1000 بار شکر میگه حافظ که دروازه هویه. تمام قوقان های ابلیس ما با شکر میشکنیم.
شکر برادر، شکر چیزی بزرگه. شمس الدین ذهبی میبره که شکر چیست؟ گفته هر چیز در جاش صرف کن شکرای. دست باید کاری خود کنه، چشم باید کاری خود کنه، زبان باید کاری خود کنه، پا باید کاری خود کنه، مرد باید کاری خود کنه، بچه باید کاری خود کنه. هر کس کاری خود کنه قسم به خدا شکر به جا آورده. بزرگترین شکر این نماز است. ای همه شکری بزرگ چی بوده است؟ این نماز. قسم به نام الله این شکر زبانی پنجم درجه شکر است. ای همه شکری بزرگ این شکر باطنی است که در این قفس سینه ایرا قلب میگن ما در درون این ایمان خدا و حضرت محمد مصطفی را داریم. این شوخی نیست قسم به خدا. این بزرگترین شکر است که ما موحدیم. بعد این از همه شکر بزرگ این شکر عمل است. کسی امروز یک رمضانی را یک پیاله آب داد، یک دانه نان داد، دستش گرفت، هزار مشکلات امروز برادرها دارن. حتی پیامبر گفت بین خودتان و بین جهنم به واسطه نیم دانه خرما هم باشه دیوار کنه. این چنین نیم دانه خرما هم باشه بته که بین شما و جهنم محکم شود. این هم شکر است. شکرها زیادن. خشا به حال انسانی شکرها رو فهمه. امروز کسی گناهش حساب نمیکنه، کسی گناهش نمیبینه. قسم به خدا علماش هم باشه گناهش نمیبینه، انسانش هم باشه گناهش نمیبینه. همین خیل باور داره همون شخصیت های امروز مسلمان که امام غزالی که به بروقتی خدا اینها رو بخشیده، به بروقتی میگه خدا ما رو بخشیدگی است. اما یه مراتب فکر نمیکنیم که قرآن چی میگه. سمی الخیاط، قرآن میگه غضب خدا همین خیل وزبینی هست که میتونه که شما را از پلیشکی سوزن گذرانه. کسی میگه معانی قرآن اهمیت نداد، کسی فکر نکرد. زیرا اینکه از همه شخصیت هایی که زیادتر باید از خدا ترسن اینا باید عالما باشن، اینا باید علما باشن، اینا اهل قرآن باشن. اینا باید میگه زیاد ترسن، اینا باید زیاد پروا کنن، اینا باید زیاد فکر کنن. زیرا اینکه پرسش خدا حقه یا نه؟ حقه. ما را میپرسن پگه از این نعمت ها. اگر ما امروز حقیقت به جا کردیم، ما امروز حقیقت نگفتیم، والله روز میشه و که اینا در محکمه های الله ایمون میپرسن که چون حقیقت مردم در نگفتیم. مرگ حق. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه همه پرسیدیم که امیر المومنین با شما چی نزدیکتر است؟ میگفته برای من مرگ نزدیک است. یگان چه رنگ مردن نزدیک نیست برای ما. برای من عزیزا ایره نغز دانین. علما باید حقیقت مردم در رسانن، علما باید حق مردم در گوان. علما این وارث پیغمبرا هم. پیغمبرا یگان مراتبه از حق گفتن دست نکشیده بودن. مردم در باید رسانن حقیقت، زیرا که مردم حق همیشه فهمن عمل کنن. انا اینه میگه معنی قرآن.